5 مدل بی احترامی مردم به شما. چه باید کرد؟ اینکه یکی بهت بی احترامی کنه شاید دست تو نباشه، ولی اینکه چطوری باهاش برخورد کنی دقیقاً انتخاب توه. حالا بگو ببینم، وقتی یه نفر تحقیرت میکنه تو چه کار میکنی که هم آروم بمونی و هم قوی؟ تو این ویدیو یاد میگیری چطوری با آدمای بی احترام برخورد کنی. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنی. ممنون میشم یه پیام قشنگم برام بذارید. برای نکات جذابتر و کلی حرفای خوب حتما منو تو این اینستاگرام دنبال کن. لینک رو براتون گذاشتم. همه تونو دوست دارم. اولین مدل، بذار با یک سوال ساده شروع کنم. تا حالا شده با کسی قرار بذاری ساعت 3 ولی اون ساعت 3:30 یا 4 تازه نفس زنان پیدا شه و بگه وای ببخشید ترافیک بود، وای شرمنده گوشیم شارژ نداشت، ولی انگار داری زورکی لبخند میزنی که بهش نگی ببین الان نیم ساعت یا 1 ساعت منتظرت بودم. خب ارزش داره وقت منم. واقعیت اینه اون دوست همونیه که همیشه دیر میرسه، فقط وقت نشناس نیست، داره به وقت تو، به شخصیت تو، به برنامه ریزی تو بی احترامی میکنه. یه خانومی تو مشاوره گفت یه دوستی دارم که هیچ وقت سر وقت نمیاد، من همیشه زودتر میرسم، حتی وقت نهار غذام سرد میشه، ولی اون آخرش با لبخند میگه ببخشید. و من به عنوان یک روانشناس بهش گفتم ببین اگه برای وقتت ارزش قائل نشی اونم قائل نمیشه. گاهی فقط باید بیسی و بگی من وقتم برام مهمه. اگه نمیتونی سر وقت برسی بهتره یه وقت دیگه قرار بذاریم. همین، هیچ نیازی به دعوا نیست، فقط یه مرز واضح محترمانه است. چون اگه تو هی لبخند بزنی و هی چیزی نگی داری آموزش میدی که با من میتونی اینجوری رفتار کنی. حالا بریم سر دومین مدل بی احترامی که از همه موذی تره. تعریفای نیشدار، همون جمله‌ای مثل وای امروز چقدر آروم حرف میزنی، برعکس همیشه که صدات همه جا رو بر میداره. یا چه جالب بالاخره یه بار تونستی کاری رو درست انجام بدی. اینا نه شوخیه، نه صمیمیت، نه تعریف. اینا دقیقاً نمونه بی احترامی تو لفاف است. یا آقایی میگفت همکارم مدام با لبخند مسخرم میکنه. مثلا میگه تو که همیشه کارت رو دقیقه 90 میدی، این بار خیلی زود دادی. و وقتی ناراحت میشم میگه وای چرا ناراحت شدی؟ شوخی کردم. شوخی خوبه، اما نه اینکه یک نفر بخنده و نفر دیگه دلش بگیره. اسمش اون دیگه شوخی نیست، اسمش بی احترامیه. اگه کسی مدام با این حرف که شوخیه و شما رو برنجونه بهتره که بهش بگی این جملات حس خوبی بهم نمیده، اگر منظور چیز دیگه ایه لطفاً واضح تر بگو. چون آدمایی که دائم با نیشخند نظر میدن وقتی کسی جلوشون میسته یه دفعه میرن تو لاک دفاع. وای ببخشید نفهمیدم، ناراحتت میکنم؟ خب حالا میفهمی که ناراحتم میکنی. قبل از ادامه ویدیو پلیلیست شناخت زنان رو به شما معرفی میکنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان همین ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. ببینید و نظرتون رو برام بنویسید.
بریم سر سومین مدل بی احترامی که شاید از همه شایع تره. وقتی کسی زور میزنه تو یه کاری رو انجام بدی و مجبورت میکنه که دلت نمیخواد انجام بدی، انگار نه انگار که تو نگفتی. یه خانمی میگفت خواهر شوهرم همیشه اصرار میکنه برم خونش، منم واقعا نمیخوام ولی از بس اصرار میکنه آخرش میرم و بعدش حالم گرفته است. یا یه آقایی میگفت رئیسم مدام میگه اضافه کاری کن، با اینکه گفتم نمیتونم ولی ول نمیکنه. ببین، نه یه جمله کامله، لازم نیست براش توضیح بدی، عذرخواهی کنی، اینم یه مرزه. اگه کسی به نه گفتنت احترام نمیذاره داره به کل وجودت بی احترامی میکنه و تو اگه باز هی لبخند بزنی و سکوت کنی فقط کمکش کردی که همین روند رو ادامه بده. الان وقتشه که خیلی محترمانه بگی جوابم هنوز همونه، نه، بدون پرخاش، بدون عذرخواهی، با قاطعیت. چهارمین مدل بی احترامی. حالا برسیم به اون لحظه هایی که داری با یکی حرف میزنی ولی اون سرش تو گوشیشه، اصلا نگاهت هم نمی کنه و هی فقط میگه دارم گوش میدم. یه جورایی انگار حضور فیزیکی داره ولی روانش کیلومترها باهات فاصله داره. یه خانمی میگفت وقتی دارم با شوهرم حرف میزنم همزمان گوشی دستشه یا داره فوتبال میبینه، بعد میگه دارم گوش میدم. خب ولی من میگم توجه یه احترامه. وقتی یکی حواسش پای حرفت نیست داره میگه حرفت برای من مهم نیست و اگه تو ادامه بدی و حرف بزنی داری بازم بهش آموزش میدی که این رفتار عادیه، پس متوقفش کن. بگو ببین حسی که الان دارم اینه که حواست به من نیست، اگه الان ادامه بدم خب تو گوش نمی کنی، هم حرفتو زدی هم مرزتو کشیدی. این نه دعوا نیست، نه قهرم نیست، یه جورایی یادآوری محترمانه است. من ارزش شنیدن دارم. قبل از ادامه ویدیو پلیلیست درک زن و مرد رو به شما معرفی میکنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو هم در پایان همین ویدیو و در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. نظرتون رو برام بنویسید. حالا برسیم به پنجمین مدل و شاید پرتنشترین شکل بی احترامی، وسط حرفت پریدن. مخصوصا وقتی داری یه چیز مهم یا احساسی رو تعریف میکنی و طرف یهو میپره وسط حرفت و میگه آره میدونم من یک بار و داستان خودشو شروع میکنه. یه آقایی تعریف میکرد که با دوستش رفته بود کافه، شروع کرده بود درباره یه تجربه سخت حرف زدن ولی دوستش اونقدر وسط حرفش پرید که دیگه اصلا حس گفتن رو نداشت. گفت من فقط نگاش کردم و بلند شدم و از اونجا رفتم صورتم رو بشورم چون فهمیدم که من تو اون مکالمه فقط یه سایه بیشتر نبودم. ببین وقتی کسی وسط حرفت میپره داره پیام میده که حرفت مهم نیست و حرف من مهمتر از حرف توه. تو بلد نیستی حرف بزنی و من میتونم. اینم یه جور بی احترامیه. ممکنه طرف خودش ندونه ولی تو باید بهش بگی، نه با ناراحتی بلکه با یه جمله مثل بذار حرفم تموم شه، بعد با کمال میل نظر تو رو میشنوم، یا اجازه بده جمله‌مو کامل کنم بعد تو بگو. اینا تمرین احترام متقابله. تو وقتی مرزاتو محترمانه میگی محیطی رو میسازی که آدمو توش یاد میگیرن با تو چطوری رفتار کنن و اینو بدون تا وقتی خودت به خودت احترام نذاری هیچ کس هم به تو احترام نمیذاره.
هیچ کس. حالا اگه بخوام همه این حرفا رو جمع بندی کنم، میگم بی احترامی همیشه یه داد و فریاد یا توهین مستقیم نیست. خیلی وقتا تو لباس دوستی، شوخی، صمیمیت یا حتی سکوت خودش رو پنهون میکنه. اما تو اگه دقت کنی از حس درونت میفهمی که اون لحظه یه چیزی درست نیست. حس میکنی کوچیک شدی، نادیده گرفته شدی، انگار مهم نیستی. اون حس همون زنگ خطر احترامه. پس لطفاً بهش گوش بده، مرزات رو بشناس، بیا نشون بده که قاطعیت داری، برای خودت ارزش قائل میشی، چون عزت نفست مثل یک عضله است، هر بار که ازش دفاع میکنی قوی تر میشه. حالا اگه این ویدیو برات مفید بود، خوشحال میشم دکمه سابسکرایب رو بزنی، زنگوله کنارش رو هم فعال کنی که هر وقت ویدیو جدید گذاشتم زودتر بیای و ببینی. و یه لطفی هم کن، یه پیام قشنگم برام بذار، بگو کدوم نوع بی احترامی رو بیشتر تجربه کردی و معمولاً چه کاری انجام دادی. این باعث میشه آدمای دیگه هم از تجربه شما یاد بگیرن. راستی تو این اینستاگرام هم کلی محتوای متفاوت و کاربردی میذارم، حتما اونجا هم دنبال کن. یادت نره خودت مهمی، احساست مهمه و احترام چیزی نیستش که گداییش کنی، حق توئه.